همه چیو مسخره نکن. تو الان کاملا جدی هستی؟ واقعا میخوای این کارو بکنی؟ یکم پیش به نظرم خیلی جدی نبودی. خودمم نمیدونم که چی میخوام. همینطوریشم ذهنم خیلی مشغوله. دمیر من میرم، چون وقتی کنارمی نمیتونم تمرکز کنم. لراکس، هر جا که دوست داری برو، فقط شب برگرد. براک، میشه یه نگاهی به اینو بندازی؟ مربوط به کارای ترکان خانمه، طرحهای قسمت شماست. اگه موافقی منم مسائل مالیشو طبق اون انجام میدم. باشه. لراکس، وای دختر، گفتم مزاحمت نشم، برای همین زنگ نزدم. خب اوضاع چطوره؟ همه چی رو به راست؟ یعنی چی؟ شما که قرار بود 2 روز اونجا بمونی. همون کافه که نزدیک ساحله؟ نمیدونم. باشه، بذار من یه آماری بگیرم بعد بهت خبر میدم. تو همونجا منتظرم بمون. باشه عزیزم، میبوسمت. خدافظ. براک، من میتونم یه 2 ساعتی برم بیرون و بعد زود بیام؟ کلی کار داریم، باید کارای دیریم خانومو برسونیم. باشه. از نظر من اینا خوب هستن، اما اگه فردا بفرستیم خیلی بهتره. میخوام لروکسم کنترلشون کنه، بعدش هم برای مشتری میفرستم. خیلی خوب، باشه، همین کارو میکنیم. بله دیریم خانم، دقیقاً الان داشتیم در مورد کارهای شما حرف میزدیم. بله. مروه جون، مشکلی هست؟ نه، یعنی این چیزه، تو ساحل یه کافه هست که ما همیشه میریم اونجا. خیلی جای خوبیه، دقیقاً کنار دریاست. لروکس اونجا بود، گفت برم پیشش، اما زیاد مهم نیست. شب میتونم باهاش صحبت کنم. منتظر ابراهیم خانی؟ نه عزمیه جون، منتظر یکی از دوستامم. چجور دوستیه ها؟ چی شده دختر؟ چرا دست پات میلرزه؟ عزمیه، دوست پسر سابقم قراره بیاد، میخواد با ابراهیم آشنا بشه. چرا؟ ابراهیم خان میخواد به من نشون بده که میشه با عشق قدیمیت دوست باشی. باورت میشه؟ میگه میخوام ببینم اگه یه روزی یه جایی ببینمش دست و پا میلرزه یا نه. عصبیم عزمیه، برای همین دست و پا میلرزه. من الان چی بهت بگم؟ تو همچین چیز مزخرفی تو عمرم نشنیده بودم. ببین منو، این هیت شما خوشتی پی. عزمیه من چی میگم تو چی داری میگی؟ چرا؟ مگه خوشتیپ نیستم؟ هیت خوش اومدی، اصلا عوض نشدی. چه دروغ تابلویی. موقعی که دانشجو بودم اینطوری بودم. ببین الان چه جوریم. تو هم خیلی عوض شدی یا خوشگل‌تر شدی. ممنونم. خواهش میکنم. عزمیه هیت، عزمیه از همکارامه، البته دوستم هم به حساب میاد. از آشناییت خیلی خوشبختم عزمیه. واقعا اینطوری شدی؟ خیلی خوب دیگه کافیه. میگم بریم بشینی؟ البته بریم. شما چی میل دارین ها؟ آیدا، نه چایمون خوشمزه است. چایی؟ باشه پس الان براتون 2 تا چای میارم. ممنونم عزمیه چون بیا از این طرف. بفرما. خب چه خبرها؟ هیت، ببین من میخوام تو رو با یکی آشنا کنم. میدونم خیلی برات عجیبه، اما میخوای با دوست پسرت آشنام کنی؟
از کجا فهمیدی؟ چون که آیدا جون هوش یه چیز خدا دادیه. البته که دوست پسرت باید به همچین آدمی حسودی بکنه. ببخشید. مهم نیست، آشنا میشیم. خب زندگی چطوره؟ اینجا مال توه؟ راستش بعد از اینکه فارغ التحصیل شدم اینجا رو گرفتم، اما یه آشنای خانوادگی داریم، با اون وارد این کار شدم. خیر باشه، تنها اومدی؟ داغونم بدات. بیا اینجا ببینم. بیا. آره خب میدونستم که به این راحتی ها نیست، اما نمیخوای که بهم بگی از هم جدا شدی؟ اونو نمیخوام بگم، اما خیلی شکست بداد. اینقدر به هم ریخت که اصلا نمیدونست چی داره به هم میگه. یه لحظه عصبی میشه، حتی دیوونه میشه. 2 دقیقه بعدش نمیدونه چجوری تو خودش میره. میخواد محکم باشه اما همش فکرهای بد میکنه. نتونستم آرومش کنم وداد. بیشتر از همه چیز این اذیتم میکنه. اون یه دختر خیلی قویه، بالاخره خودش حلش میکنه. حتی به هر حال فردا که میریم شرکت ایلول بازم همونجاست. اوف بهت گفته. راستش باید قبلا بهت میگفت، اما من ازش خواهش کردم که بهت نگه. خواستی همه اون چیزایی که با هم تجربه کرده بودین همچنان بمونه. البته خب درسته، منم دوست نداشتم که همه در مورد زندگی شخصیم بدونه. ما چیزی به اسم زندگی شخصی نداریم، فقط یه گذشته‌ای داریم. اونم خیلی داستان قشنگی نبوده، حداقل از دیدگاه من. من اونو شکستم و از دستش دادم. نمیخواستم که اشتباهم اینجوری آشکار بشه، اما وقتی تو رو شناختم تو خیلی خوب بودی و نخواستم جلوت آبروم بره. جلوی من آبروت نمیرفت و نرفت. تو یه نفر رو دوست داشتی اما نشد. کسی هم که اینو درک نکنه، چه میدونم، شاید قبلا اصلا عاشق نشده. برای همین روبرو شدن با تو خیلی سخته، بیش از حد کامل. من کامل نیستم، فقط سعی میکنم کار درست رو انجام بدم بدون اینکه دل کسی رو بشکنم. تو داری این همه تلاش میکنی اما به خاطر من تو شکستی. این واقعا منو ناراحت میکنه. نه، به خاطر تو نشکستم. تو وقتی با اون رابطه داشتی من نبودم، اما وقتی من با اون رابطه‌مو شروع کردم من نباید میبودم. نگاه نکن الان سر این میز جلوت نشستم. راستش من وجود ندارم. بود و نبودم برای دمیر هیچ فرقی نداره. اینجوری نیست. تو هم به اندازه من دمیر رو خوب میشناسی، فقط من نه. خواست دل تو هم نشکنه.
برای همین اونو اینقدر دوستش دارم. من میخوام که از یه چیزی مطمئن بشی. شاید حق اینو نداشته باشم، اما ازت خواهش میکنم. وقتی من اومدم اینجا نمیدونستم دمیر با کسی رابطه داره. وقتی که فهمیدم خیلی دیر شد، چون سهامو خریده بودم. من در اولین فرصت از اینجا میرم. به اونم گفتم تا جایی که از دستم بر بیاد سعی میکنم زود مشکلات مالی رو حل کنم و برم. لازم نیست بری ایلول. لازم نیست زندگی تو به خاطر من و دمیر عوض کنی. شاید هم اونجوری که فکر میکنی نمیشه. به هر حال هم لروکس و هم ایلول زنای قویه. وقتی با هم روبرو بشن با انصاف رفتار میکنن. باشه بدات، اما هر جور که بهش نگاه کنیم وضعیتی که الان توش هستم اصلا خوب نیست. هر چقدر منطقی رفتار کنن، اما اینکه قراره همدیگر رو تو شرکت ببینن در حالی که من اونجا چه میدونم. الکی زور نزن. از شما سریال مثلث عشقی و این چیزا درست نمیشه. نه ایلول کارو بدی میکنه و نه لروکس مغرور بازی در میاره و موضوع رو کش میده. آره خب یکم ناراحت میشین، اما هیچ کس با ناراحت شدن نمیمیره. راستش از وقتی ایلول اومده اینجا به یه چیزایی فکر میکنم. اینکه سهاممو بفروشم، همینطور خونه رو، و با لروکس از اینجا بریم. مثلا کجا؟ هر جایی که بشه، دور از همه چیز. اما اگه به لروکس موضوع ایلول رو نمیگفتم به نظر میرسید که داریم فرار میکنیم. حالا هم که لروکس فهمیده، فکر میکنه چون ایلول رو تاثیر میذاره میخوای از اینجا بری. تا اینکه بهش ثابت نکنم نسبت به اون هیچ حسی ندارم و تا وقتی که اینو تو چشام نبینه و مطمئن نشه لروکس هیچ جایی نمیره. حق داره. خب علامت سوالای زیادی تو ذهن آدم به وجود میاد. هر کاری میکنم نمیشه. بمونم یه مشکله، برمم یه مشکل دیگه. پسر تو هیچ کاری نمی کنی. ایلول گفته میخوام برم. دمیر منو ببین، به هیچ وجه هیچ کاری نکن. ببین اون زنا بین خودشون یه خطی میکشن، طبق اون راهشون رو ادامه میدن. اگه تو بری بینشون همه تعادلا رو به هم میزن. میدونی بدتر از همه چیه؟ مقصر اینا همش خودمم. این برام خیلی سنگین تموم میشه. لطفاً اینو ازم پس بگیر. نمیخوام پیش من بمونه. بعضی وقتا آدم نمیتونه فکر کنه. من وقتی این انگشتر رو بهت دادم اصلاً به ذهنم نرسید که گذشته من و دمیر رو میفهمی. من واقعاً میخواستم باور کنم که دمیر هیچ وقت بهت نمیگه. این که دمیر این همه مدت ازم مخفی کرده به حد کافی عجیبه. نباید در مورد گذشتم بهت چیزی میگفتم. باید قبل از اینکه با تو صمیمی بشم کارمو میکردم و میرفتم. نمیخواستی بگی. من خودم اصرار کردم چون میخواستم با تو دوست بشم. چیکار کنم؟ اخلاق منم اینطوریه دیگه. راستش من از آدم فاصله میگیرم و به این راحتی با کسی دوست نمیشم، اما کنار تو حس خوبی داشتم. خیلی دوست داشتم دوستت باشم. اگه توی یه شرایط دیگه ای باهات آشنا میشدم، شانس دیگه. تو گفتی نگو، اما دمیر خواست بگه. من نخواستم گوش بدم. هر ستامون اشتباه کردیم، اما این به این معنی نیست که باید به هم تقاص پس بدیم و همدیگر رو بشکنیم. نه، هر کس تاوان خودش رو خودش پس میده، چون من جور دیگه ای نمیتونم. هر کاری از دستم بر بیاد انجام میدم. منم. برای قهوه خیلی ممنونم.
دوبله شده در استودیو جم. داری به چی میخندی؟ ای ببخشید عزیزم، بیا بیا. ابراهیم هیت. سلام. سلام. بشین عزیزم. ایت مهندس ژنتیکی و الان داره روی پروژه کار میکنه. ابراهیم هم دامپزشکه و یه کلینیک حیوانات خونگی داره. خیلی خوبه. فقط آیدا یکم از حیوونا دوری میکنه، یعنی از دور دوستشون داره. داریم تلاش میکنیم که عادت کنیم. خیلی کار خوبی میکنین. لروکس هنوز با حشرا میترسونته؟ متاسفانه هنوز هم تو اون موضوع هیچ فرقی نکرده. ببخشید، من به آیدا اصرار کردم که با آشنا بشم. امیدوارم برای تو عجیب نشده باشه. نه اصلا عجیب نیست، حتی خیلی هم خوب شد. یعنی با آیدا کلی از گذشته ها حرف زدیم. حالا که خودش اینجاست بگم که هر چقدرم آیدا رو دوست داشته باشم، اما ما نمیتونیم با هم دوست بشیم. چرا؟ خب زنم با این قضیه کنار نمیاد. یعنی این موضوع اصلا به تو مربوط نیست آیدا. این که با دوست دختر و عشق سابقت ملاقات کنی یکم اذیتش میکنه. یعنی خیلی مسخره نیست؟ به هر حال ما آدمای بالغی هستیم، چرا نتونیم دوست باشیم؟ نمیگم نمیشه، اما از دیدگاه زن من نمیشه، وگرنه من به اندازه عقل دارم که بهش نگم افکارش خیلی مزخرفه. IQش بالای 150. کجایی لروکس؟ میرم پیش دخترها. شب؟ اونجا. کل شبا؟ نمیدونم دمیر. باشه، اگه خواستی بیام دنبالت زنگ بزن. نمیخوام. باشه، خیلی عصبانیه، اما حداقل جوابمو میده. یعنی اینم خوب احتمالا. اوف. بفرمایین، بازم تشریف بیارین. بذار این کارتتونم بدم. من یواش یواش دیگه برم. خیلی نشستم، خانومم منتظر. باشه. از آشناییتون خیلی خوشبختم. منم همینطور. مراقب خودت باش. تو هم. من دیگه یواش یواش برم. ای جون، واقعا ممنونم که اومدی. خواهش میکنم. این چه حرفیه؟ مراقب خودت باش. سلام برسون. خب عظمیه خانم. ییت خان. خب قانع شدی که بین من و هیچ چیزی نمونده ابراهیم؟ بیش از حد قانع شدم.
چرا بیش از حد قانع شدی؟ بهت یه معذرت خواهی بدهکارم. واقعا؟ در مورد بوگه حق داری. باید قبلش بهت میگفتم. این موضوع برای من خیلی عادی بوده، اما برای تو میتونه نباشه که اینم خیلی طبیعیه. یعنی من اینطوری دوست داری؟ آره، تو رو اینطوری دوست دارم. خوبه؟ خوبه؟ همین؟ تو نمیخوای چیزی به من بگی؟ نه. باشه. نه. لروکس، تو حالت خوبه؟ به این آسونی نیست. ببین چقدر تخمه خوردم اما نه درست نمیشه. آره خب نمیشه به جای این که بخوری تعریف کنی؟ خب انگشتر کجاست؟ هر بلایی سرمون اومد از اون انگشتره بود. من چرا اونو انداختم تو انگشتم؟ انداختی تو دستت؟ آی لروکس، میگم چطوری بهت گفت کلی تدارکات چیده بود دیگه. آره درسته؟ نه جونم، همینجوری یهویی بهم گفت. یعنی چی؟ یعنی بدون برنامه و تدارکات همینطوری یهویی گفت؟ مگه میشه برنامه ریزی نکنه؟ سهام آرتمیمو خریده، یه جوری بهش پیام فرستاده، کلی چیزای دیگه. یعنی الان موضوع در مورد نامزدی؟ آره متاسفانه. دختر پس تو چرا خوشحال نیستی؟ با آدمی که دوستش داری نامزد میکنی دیگه. چی؟ من؟ نه من نه ایلو. شوخی میکنی؟ چقدر زود. میبینی براکو؟ آفرین بهش. براک دیگه چیه؟ با دمیر نامزد کردن، نمیدونم چی؟ یعنی چی؟ ساکیز، چرا غذا تا نخوردی؟ خسته شدی از اینکه یه جا بستنت نه؟ منم خیلی خسته شدم. مثلا از انتخابای غیر ممکن. آره نتونستم بهش بگم، اما برای اینکه اون ناراحت نشه. البته چوبشو خوردم، اون بحث شده است. ساکیز، به نظرت لروکس کی درست میشه؟ یعنی تقریبا این رفتارش تا کی ادامه داره؟ زیاد طول میکشه. آره خب اون طوفان به این راحتی آروم نمیشه. معلومه هنوز خیلی کار دارید امیر جون، خیلی. بیا اینجا ببینم ساکیز خانم. ببخشید ساکیز خانم. آف لروکس آف. ببین ساعت چنده؟ هنوز نیومده خونه. آره خب دمیر اینجا برای خودش دیوونه بشه، با ساکیز حرف بزنه.
اصلا دمیرخان چرا موضوع ایلول رو همون روز اول نگفته ها؟ حالا اونو بیخیال، ایلول چرا نگفته؟ اونم مارموس بوده دیگه. وای دخترا یه لحظه وایسین دیگه. ایلول خانم آدم بدی نیست، فقط اونم دمی رو خیلی دوست داشته. میدونین از چی اعصابم خورد میشه؟ من اونا رو درک میکنم. آره اما دارم آتیش میگیرم و نمیخوام اونا رو درک کنم. خب حالا چی میشه؟ دخترا یه مدت میخوام اینجا بمونم، من نمیخوام برم خونه. یعنی چی؟ الان یعنی داری دمیرخان رو ترک میکنی؟ نه حالا اینجوری، ولی الان نمیتونم بهش نزدیک بشم. وقتی کنارشم همه احساساتم قاطی میشه. دوست دارم بپرم تو بغلش، محکم بغلش کنم و بوسش کنم و آرومش کنم، اما منم احتیاج دارم که یکی منو آروم کنه. عزیز دلم، تو هر چقدر که دلت بخواد میتونی اینجا بمونی، ما کنارتیم. اما اول باید برم یه سرخونه یه چند تا وسایل از اونجا بردارم و لروکس ما همه چی اینجا داریم، چی میخوای برداری؟ نه نیست، چیز لباس راحتی، حولم، مسواکم. من سریع میرم خونه و میام، باشه؟ میبوسمتون. نمیشه. وای عشقم، وایسا. داری کجا میری؟ ای بابا ساکیز، تو اینجا چی کار داری؟ عجبا، من تو رو باز گذاشته بودم. آره بذار ببینم، میخوای فرار کنی؟ بیا اینجا ببینم، بیا بریم. عجبا ساکیز، اینطوری نمیشه ها. تو آزاد میشی میری گلای همسایه رو میخوری، بعدش معده درد میگیری. اون وقت بعدش نصف شب باید داداش ابراهیم تو با خبرش کنیم. وایسا ببینم یه لحظه. خوب شد. یه لحظه وایسا ببینم. من وقتی داشتم از خونه میرفتم که تو بسته بودی. دمیر تو رو باز کرد؟ البته خوب، دلش برات سوخته، اما دلش برای من نسوخت. اوف دمیر، کاشکی منم آزاد میکردی، اینطوری شاید یکم ذهنم رو جمع و جور میکردم. اوف، من چی کار کنم آخه؟ ساکیز چی کار کنم؟ غذا تو بخور، فرار نکن. ببین باز اومدم، با این که میدونم نباید بیام، اما اومدم. من خیلی معذرت میخوام برای اینکه اینقدر سخت شد همه چیز. با اینکه دوستت دارم نتونستم تحمل کنم. من اگه بمونم همه چی بدتر میشه. وقتی تو همه جا هستی من نمیتونم تمرکز کنم و خوب فکر کنم. دمیر، حق داشتی، این زخم تا خون ریزی نکنه خوب نمیشه. برای همین درکم کن.
لروکس، نکن. مجبورم دمیر. دوبله شده در استودیو جم. نرو، نکن. لروکس، باید از اینجا دور باشم دمیر. باید تک و تنها بشینم و فکر کنم و بتونم درست تصمیم بگیرم. من اینو لازم دارم. باشه. دمیر خانم حالش اصلا خوب نیست. میگم که ویدا تو بردار یه سر بریم پیشش، تنهاش نذاری. ای بابا، وقتی یه رابطه تموم میشه دیگه نسبت به اون طرف هیچ حسی نداری، درست نمیگم؟ یعنی میگی دمیر و ایلول هنوزم یه حسایی نسبت به هم دیگه دارن؟ پس بریم جایی که معمولا میره. نکنه رفته همون جایی که اون شب رفتیم؟ گذشته ی ایلول و دمیر رو کسی تو شرکت نفهمه باشه. بهش گفته بودم که یه نقشه دارم، حتما ازم میپرسه نقشت چی؟ جزو هیئت مدیره هستم، همکارام هم خوب میشناسم، باباشون هم میشناسم، دختراشون هم میشناسم، اما یه چیزی رو نمیدونم، اینکه تو خوبی یا نه. وقتی جلوش وایستی در حالی که بدونی داره عذاب میکشه خیلی سخته. برای اینکه نشون بدی از دمیر دور هستی داری کارهای شرکت رو خراب میکنی. اینجوری داری زندگی شخصی تو با کارت قاطی میکنی.